رفته بودم به سوی قبرستان شهر، هر که را دیدم صبا خوابیده بود. دلبر از عاشق جدا خوابیده بود و عاشق از دلبر جدا خوابیده بود. پهلوانی با همه یال و کپال، بی توان و ادعا خوابیده بود. آن که دورش بود 10 پاچه خار، زیر گل در انزوا خوابیده بود. قلدری که حق ما را خورده بود، مرده با نفرین ما خوابیده بود. یا فقیری که مرده بود از گشنگی، در کنار اغنیا خوابیده بود. آن که می چربید نازش در جهان، بی لحاف و متکا خوابیده بود. سوختم وقتی که دیدم تاجری، در کنار یک گدا خوابیده بود. ظالم و مظلوم هم در یک ردیف، رعیتی با کدخدا خوابیده بود. دوست و دشمن همه در زیر خاک، با غریبی آشنا خوابیده بود. حاکمی که امر دایم می نمود، زیر گل بی اعتنا خوابیده بود. دختری که از همه دل می ربود، در کنار مورها خوابیده بود.